کتاب اعتقادات شیخ صدوق رحمت الله علیه می باشد. در این کتاب خود شیخ صدوق رحمت الله علیه در این باب الاعتقاد فی نفی الغلو و التفویض، غلو که آدم بگوید که غلو خداوند اهل بیت خدایند، ربند، این چنین. تفویض این که خداوند متعال خلقت را واگذار کرده به اهل بیت علیهم السلام، به 12 امام رزق دادن را به اینها واگذار کرده. در اینجا امام رضا علیه السلام دعا کردند، دعایشان را نقل میکنم: اللهم انی ابرأ الیک من الذین ادعوا ما لیس لنا بحق. خداوند متعال من دشمنم، من بیزارم از اون کسانی که درباره ما اون چیز را ادعا میکند که حق نیست. پروردگارا من براءت میجویم، من بیزارم، دشمنم از اون کسانی که درباره ما یک صفاتی بیان میکنند که ما خود اون صفات را درباره خود بیان نکردیم. اللهم لك الخلق و منك الامر. پروردگار خالق تویی، خالق یگانه تویی و امر از توست. و ایاک نعبد و ایاک نستعین. انت خالقنا و خالق آبائنا الاولین و آبائنا الاخرین. پروردگار خالق ما تو هستی، خالق پدران ما تو هستی، خالق پدران اولین ما آدم علیه السلام، آخرین ما حضرت رسول امیر المؤمنین علیه السلام تو هستی. اللهم لا تلیق الربوبیت الا بک. پروردگارا خالقیت، رازقیت، ربوبیت فقط تو را سزاوار است. خب حالا در صفحه بعد: اللهم من زعم اننا ارباب فنحن الیک منه براء. پروردگارا هر کسی که گمان بکند که ما رب هستیم، ما پروردگار هستیم، ما از او دشمنی اظهار براءت، ما دشمن او هستیم، ما او اصلا دشمن، ما او لعنت میکنیم. و من زعم ان الینا الخلق والرزق وعلينا الرزق فنحن الیک منه براء كبراءة عیسی علیه السلام من النصارى. و هر کسی بگوید که خلق کار ماست، آفرینش کار ماست، رزق دادن کار ماست، پس ما از او بیزار هستیم، بری هستیم، مانند عیسی که از نصارا بیزار هستند. عیسی میگه من از نصارا بیزارم چون نصارا آمده ما را خدا درست کرده. خب این دغالی هم آمده ما را خدا درست کرده، ما از اونها بیزار هستیم. خب این خیلی واضحه، خیلی صریح در این که خلق و رزق ائمه علیهم السلام از او بله کار ائمه علیهم السلام نیست.